امیر شاید باورت نشه ولی من دوباره عاشق شدم بعد از مدت ها. چرا؟ عاشق گوشی های شیائومی شدم، علل خصوص این مدلی که امروز قرار توی آلفا تک معرفی بکنیم، ردمی نوت 14 پرو پلاس. خفن مامان. سلام با آلفا تکیای عزیز، عجب دستی زدم. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. امروز اومدیم با هم گوشی که هولوش یک هفته 10 روز پیش شیائومی معرفی کرد، نوت 14 پرو پلاس. الان 8 اکتبریم و 26 سپتامبر معرفی کرده بود که 5 مهر پنجم بود. خب خلاصه که معرفی شد و گوشی بخوام از الان بهتون بگم گوشی به نسبت خوب و میان رده روبه بالایی میشه حسابش کرد. آره بزن بریم سراغش ببینیم چطوریه. من یه شکل ظاهریشو واسمون بگو، میخوایم تجسم کنیم. شکل ظاهری که این گوشی داره طراحی با LCD اچ، نمیدونم اینشو خراب کرد. کلا پلاسا فقط اینشو خراب کرد. اینجوری بود. آره فقط اینشو خراب کرده. طراحی صفحه نمایش اج داره. بالای گوشی ما شاهد اسپیکر، میکروفون و امضای شیائومی، مادون قرمزی که همه میدونن دیگه. شما میتونی کنترل تلویزیون و هر چیز دیگه‌ای که کنترل داشته باشه رو کنترل پایینش هم اسپیکر داره. دقیقاً. پایینش هم آره پایینش هم اسپیکر داره. درگاه سیم کارت کنار سوکت شارژ تایپ سی هست. این طرف هیچی ما نداریم. میره طرف راست گوشی که ما شاهد دکمه های ولوم و دکمه پاور هستیم و پشت گوشی بازم یه حالت یه مقدار اجتور داره، ولی با این تفاوت که دوربینایی که به کار رفته یه حالت مربع دایره‌ای داره. 3 تا لنز داره و یه دونه فلش برای نور جذاب شب برداری. آره کلا گوشی خوشگلیه. واقعا گوشی خوشگلیه و وزنی که داره هولوش 210 گرمه. البته که دلیل داره به خاطر این وزن بالای هولوش 10 گرمی که در ادامه قراره بهش بپردازیم که چقدر این گوشی خفن و خوبه. آی پی آی که داره امیر، آی پی آی و گواهی که گذاشته برای این گوشی، میتونی شما 24 ساعت گوشی رو ببری زیر آب تا 2 متر، عمق 2 متر و خیلی جذاب. آی پی 68 و آی پی 69 کی. آی پی 68 و 69 دیگه کامل براتون توضیح دادیم دیگه. بیشترین گواهی که برای کلا جامداتش سری 6 و نمره 6 و برای اونم نمره 9 و واقعا دم شیائومی گرم. بالاخره آی پی آی 68 و نمیدونم 67 و اینا رو آورد توی گوشیش که ما اصلا شاهد نبودیم و سامسونگ استفاده کرده بود و حداقل توی این زمینه سامسونگ برتری داشت، ولی خب شیائومی اومده و این قابلیت خوب و گذاشته و از نوع بهترینش هم گذاشته و ویدئویی هم که مشاهده کردیم خیلی خفن بوده. انواع و اقسام تست‌ها روی این گوشی رفت. بزن بریم سراغ صفحه نمایش این گوشی. یه صفحه نمایش AMOLED 120 هرتز HDR10 پلاس از نوع اج رو ما اینجا داریم که دالبی ویژن ساپورت هم هست و نکته جذاب 68 میلیون رنگ. علاوه بر این 68 میلیون رنگ ما چی داریم اینجا؟ این یعنی چی؟ 3000 نیت روشنایی این صفحه نمایشی که کار واقعا زیر نور واسمون در میاره. زیر نور نباشین هم خیلی تصویر خوب و جذابی رو میتونید داشته باشید که دمش گرم واقعا. و این صفحه با چی محافظت میشه؟ گوریلا ویکتوس 2 محافظت میشه که توی تستایی که ما ازش دیدیم گوشی رو میگیرن پرت میکنن اینور پرت میکنن اونور، هیچ اتفاقی واسش نمیافته. امیدواریم که وقتی که میاد توی دست ما، توی دست مشتریا، بازم همینجور ادامه دار باشه و اون ویدیو صرفا یه چیز تبلیغاتی نبوده باشه. این صفحه نمایش تراکم پیکسلی 446 پی پی آی داره که خیلی بالاه و قابل قبوله و صفحه نمایش 6 و 67 قابل قبول نیست، خیلی خوبه. باشه آقا 6 و 67 دهم اینچ اندازه این صفحه نمایش کرد. درصدش هم 88% خورده ایه که به خاطر اج بودنش میتونیم بپذیریم این صفحه مشخص نیست زیاد و واقعا توی از نظر مقاومت گوشی فوق العاده خوبیه. امروز داشتم میگشتم. کجا داشتم میگشتی؟ حالا جایی نه نمیگم. داشتم میگشتم یه گوشی معرفی شد با ظاهر خیلی خوب و شاید فکر کنید که گوشی لمسی منظورمه.
شاید فکر کنید که این گوشی IPI خاصی نداره ولی گواهی نظامی داره. حالا اگر دوست داشتین این ویدیو رو لایکش کن، کامنت هم برامون بذار که آقا معرفی بکن، چون خیلی ساله مردم دنبال اینجور گوشی ها هستن، علل خصوص توی ایران. معمولا کسایی که کارای سنگین میکنن، مکانیکا، نمیدونم کسایی که تراشکارن یا کسایی که کارهای ساختمونی انجام میدن، معمولا یه گوشی میخوان که واقعا مقاوم باشه و این گوشی معرفی شده. البته این گوشی فوق العاده عالی، اگر شمایی که کارت سنگینه و یه جورایی خشن کارت، حتما میتونی از این گوشی استفاده بکنی با یه قیمت فوق العاده خوب. و اون گوشی هم اگر دوست داشتید که از این خیلی قوی تره، حتما برام کامنت یا لایک بذار که ما متوجه بشیم این گوشی براتون معرفی بکنیم. میخوایم بریم سراغ سخت افزار این گوشی. این گوشی از سی پی یو اسنپ دراگون 7S جنریشن. همین بسته دیگه، همین گوشی رو باید بخرید. من حرف دارم روش. به نظر من سی پی یو بهتری میتونست استفاده بکنه. البته موضوعی که هست اینه که بنچمارک این سی پی یو پایینه، اما توی عملکرد ما توی این گوشی رو این سی پی یو رو توی نوت 13 پرو 5G هم داشتیم که توی عملکرد واقعا سی پی یو خیلی خوبی بود، از لحاظ عمر باتری واقعا بی‌نظیر بود و توی پرفورمنسش هم خیلی خوب بود. ولی نمیدونم چرا نمره بنچمارکش پایین بوده، ولی خب سی پی یو خوب و کاردراری بوده. این گوشی توی 3 یا 4 تا ورژن عرضه شده. بله. که شما میتونید 256 با رم 12، 512 با رم 12 و 512 با رم 16 تهیه بکنید. ما یه اصطلاحی بهتون گفته بودیم به اسم UFS که این برای حافظه گوشی سرعت انتقال و پردازش اطلاعات داخل گوشیتونه. یا مثلا فایلی رو کپی میکنید اوکی باشه. و ما UFS 2.2 داشتیم. اینجا شیائومی اومده چند رو استفاده کرده؟ 3.1 نسل بالاتره و سرعت و کلا نگهداری فایلش هم خیلی خوبه و واقعا این گوشی با این قیمتش به نظر من داره فعلا که میترکونه. میخوایم بریم سراغ قیمتش آخر ویدیو. آره میخوایم بریم سراغ مبحث بعدی، مبحثی که اون سنگینی اول کار بود بهتون گفتم. دقیقاً به خاطر همینه. باتری 6200 میلی آمپری داره که با 90 وات آداپتور شارژ میشه و واقعاً از نظر باتری هرچی هم که میخواد هر چی دیگه هم داشته باشه 6200 210 گرمه. ما تو گوشی‌های دیگه روی 230 گرم داشتیم این باتری 6000 رو و واقعا کار در بیار که چه عرض کنم خیلی خوبه و 90 واتی هم که کنارش هست مطمئن باشین گوشیتون زیر 1 ساعت شارژ میشه و دیگه از نظر باتری خیالتون راحته. اینجوری بخوام براتون بگم اوایل که زیاد از باتری استفاده نکرده باشه، یعنی منظور باتری نو باشه، یه هولوش 2-3 روز میتونی از گوشی استفاده کنی. و اون آداپتوری که هستن از جنس پیدیه. این سری ما آداپتور پیدی رو داریم توی سامسونگ که ولی هنوز ما نمیدونیم توی جعبه هست یا نیست. سامسونگ از بس که ما پیدی تو سامسونگ دیدیم. شیائومی اومده آداپتور پیدی استفاده کرده ولی ما نمیدونیم داخل جعبه هم هست. داخل جعبه هم هست. بازم هست، دمش گرم. بزن بریم سراغ دوربینای جذاب و خفن این گوشی. 3 تا لنز داریم ما پشت و یه لنز جلو داریم. این تریپل کامرایی که ما پشت داریم شامل 2 تا لنز 50 میشه که یه تلفوتو، یه واید معمولیه و یه لنز 8 مگاپیکسلی اولترا وایده که اون لنز تله‌ای که بهتون گفتم تا 2 برابر هم زوم اپتیکال داره. فیلم برداریش هم بخوام واسهتون بگم 1080 24 فریم تا 120 فریم رو فیلم برداری میکنه که این قسمت کارو کاملا در میاره. به 4K هم که میرسیم یه 24 فریم داریم و یه 30 فریم که اونجا هم کیفیت فیلم برداری معقولی رو میتونیم داشته باشیم دیگه. درجه 1. برسیم به لنز سلفیش. لنز سلفی 20 مگاپیکسلی داره اما با کیفیت فیلم برداری 1080 30 فریم و 60 فریم که اونم بازم به نظرم کافیه. با 20 مگاپیکسل 60 فریم میخوایم فیلم برداری بکنی معمولا که سلفی فیلم برداری اونجوری خاصی نداره که بخواد کیفیتش بالا باشه و لنز اصلی این گوشی f1.6 داره، یعنی یک لنز خیلی خوب که البته ما تو سریای 14 داشتیم اینجور لنز و واقعا باید صبر بکنیم که قشنگ تجزیهش بکنن که ببینیم آقا واقعا این لنزه واقعا این لنزه اینقدر خوب هست که خودش ما این مشخصات روی کاغذ داره میگه یا نه. میخوایم بریم سراغ قیمتش که واقعا اینجا بحث برانگیزه. از نظر خیلی خوب بحث برانگیزه که این همه امکانات خوب، باتری از اون 90 واتی
صفحه نمایش خیلی خوب، آی پی های فوق العاده، ویکتوس 2 و از اون طرف سی پی یو خوب. آره دیگه سی پی یو خوب و رم و حافظه خوبی که داره 240 یورو. نسبت به ویدیوی دیروزی که گذاشتیم خیلی قیمتش جنجالیه. با اون افتضاحی که به بار آورد سامسونگ زده بود 250 یورو، ولی الان 240 یورو و اصلا صرفه خرید با اصلا سامسونگ دیگه نیست. اصلا سامسونگی که داره گوشیایی میزنه که همشون شکل ظاهری این همن، سی پی یو همون فقط اسمش یه مقدار قوی تر میشه و اصلا به چشم نمیاد این قوی بودنه و از اون طرف داره نمیدونم شارژر اینا که ورداشته، اصلا نمیدونم داره سامسونگ چی کار میکنه. ولی شیائومی اگر اینجوری که الان که سری 14 معرفی شده بخواد پیش بره، دمش گرم. من دوباره همون اول کار دارم عاشق شیائومی میشم. ایول عاشق شد مجید. پس به خاطر اینکه مجید عاشق شد این ویدیو رو لایک بکنید، کانال هم سابسکرایب بکنید، یادتون نره نظرتون رو راجع به این گوشی جذاب و خفن توی کامنت ها واسمون بنویسید. بله. ما خیلی خیلی دوستتون داریم. عاشقتونیم. مرسی از تک تک حمایتتون. این دفعه عاشق بچه‌ام. عشق فرق میکنه و بفرستین برای دوستاتون چنلو که حتما ما هم ساب داشته باشن. دمتون گرم. خانواده‌ام همینطور، اون کسی دور و برت هست بده چاپ کنن. چاپ که منظور این که ساب کنن، استیکرها هم چاپ کنن. آره دمتون گرم. عاشقتونیم. خدا نگهدار تا دیداری دیگر. بدرود. شب و روز خوش. همشون خوش. جدی تو کتم نمیره. چی 250 یورو 240 یورو سامسونگ 16